رژیم‌های رادیکال به دنبال تغییر بنیادین در ساختارهای اجتماعی موجودند، مثلا ملی‌سازی صنایع، اصلاحات ارضی و تغییر نظام خانواده و آموزش. کنترل و محدود کردن نهادهای سنتی. این رژیم‌ها معمولاً نهادهای سنتی رو مثل احزاب سیاسی قدیمی و اتحادیه کارگری رو تعطیل، محدود و یا تحت کنترل خودشون در میارن. رهبر کاریزماتیک. رهبران این رژیم‌ها معمولاً به عنوان شخصیتی کاریزماتیک معرفی شده و از اونها به عنوان نجات دهنده و رهبری بی‌عیب و نقص یاد میشه. برابری طلبی افراطی. این رژیم‌ها بر اصل برابری همه افراد تاکید دارن، اما این برابری طلبی عموماً به شکل افراطی و به قیمت از بین بردن آزادی‌های فردی در جامعه است که اعمال میشه. میل به گسترش انقلاب. رژیم‌های رادیکال معمولاً به دنبال گسترش انقلاب و الگویی هستن که اونها رو پیروز انقلاب کرده. به این دلیله که اونها اعتقاد دارن ایدئولوژیشون تنها راه نجات بشریت و تنها راه رسیدن به یک جامعه آرمانی، آزاد و عدالت محوره. گرایش رژیم‌های رادیکال پس از پیروزی انقلاب به سمت اقتدارگرایی. انقلاب‌ها همیشه به عنوان نقطه عطفی در تاریخ ملت‌ها شناخته میشن. رویدادهایی که در اونها با امید به آینده‌ای بهتر، نظام‌های سیاسی و اجتماعی یک جامعه به شکل کلی دگرگون میشن. با این حال، بررسی تاریخ انقلاب‌ها این رو نشون میده که بسیاری از انقلاب‌ها در مسیر خودشون به جای به وجود آوردن جامعه آرمانی به سمت اقتدارگرایی دیکتاتوری پیش رفتن. در ادامه، بعضی از دلایلی که منجر به این امر میشن رو با هم مرور می‌کنیم. ترس از دست دادن قدرت. یکی از دلایل اصلی گرایش رژیم‌های رادیکال به سمت اقتدارگرایی سرکوب مخالفان، ترس از دست دادن قدرت. رادیکال‌ها بعد از سالها مبارزه و فداکاری برای به دست آوردن قدرت، تمایل دارن با هر ابزاری که میتونن از اون محافظت کنن. اونها نگرانن که مخالفانشون با استفاده از هر فرصتی قدرت رو از اونها گرفته و به اصطلاح به آرمان‌های انقلاب ضربه بزنن. در نتیجه برای حفظ قدرت به سرکوب و محدود کردن آزادی‌ها و کنترل مخالفان روی میاره. عدم تحمل مخالف. رادیکال ها معمولاً دیدگاه‌های ایدئولوژیک و آرمانگرایانه‌ای نسبت به جامعه دارند و معتقدند که تنها راه رسیدن به جامعه آرمانی اجرای کامل ایدئولوژی مورد تایید اوناست. اونها هر شکلی از مخالفت با ایدئولوژی خودشون رو تهدیدی برای تحقق آرمان‌هاشون میدونن. به همین دلیله که تحمل مخالفت و نقد نظراتشون رو ندارن. از نظر رادیکال ها، مخالفان نه تنها به دنبال به وجود آوردن اختلاف در روند تغییراتن، در بعضی از موارد هم باور دارن که مخالفانشون به دنبال احیای نظام قدیمی و سرنگون شدن. ایدئالیسم رادیکال ها معمولاً به یک ایدئولوژی مشخص و جامع پایبندن که در اون تصویر روشنی از جامعه آرمانیشون ترسیم شده. اونها معتقدن که برای به وجود آوردن این جامعه آرمانی باید تغییرات بنیادی در ساختارهای سیاسی، اقتصادی و اجتماعی به وجود بیاد. این تغییرات ممکنه شامل ملی شدن صنایع، اصلاحات ارضی، تغییر نظام آموزشی و مواردی از این قبیل باشه. ایدئالیسم رادیکال اونها رو به سمت به وجود آوردن یک دولت قوی و متمرکز سوق میده تا بتونن این تغییرات رو به سرعت و به طور کامل اجرایی کنن. نیاز به مشروعیت. هر رژیمی برای بقای خودش نیاز به مشروعیت در بین عموم مردم جامعه داره. رژیم‌های رادیکال هم از این قاعده مستثنا نیستن. اونها برای حفظ قدرت باید مشروعیت خودشون رو بین مردم و جامعه بین‌الملل تثبیت کنن. در کل این رو میشه گفت که ترس از دست دادن قدرت، عدم تحمل مخالفان، ایدئالیسم رادیکال و نیاز به مشروعیت از عواملی هستند که رادیکال‌ها رو به سمت به وجود آوردن رژیم‌های اقتدارگرا سوق میده. این رژیم‌ها با تمرکز قدرت، سرکوب مخالفان، ایجاد یک ایدئولوژی غالب و ایجاد یک شخصیت کاریزماتیک برای رهبری تلاش میکنن تا قدرت خودشون رو حفظ کرده و جامعه رو مطابق با آرمانهای خودشون بازسازی کنن و به اون شکل بدن. بخش چهارم، دوره ترمیدور، دریچه‌ای به سوی ثبات بعد از آشوب. دوره ترمیدور به عنوان یک مفهوم کلیدی در تحلیل انقلاب‌ها به مرحله‌ای از تحولات انقلابی گفته میشه که بعد از اوجگیری رادیکالیسم و افراط‌گرایی اتفاق میفته. همونطور که برینتون توضیح میده، این دوره نقطه عطفیه که در اون جامعه از حالت آشوب و بی‌ثباتی به وجود اومده از تغییرات بنیادی به سمت بازسازی نظم و ثبات حرکت میکنه. این دوره در انقلاب‌ها به طور کلی ویژگی‌ها و خصوصیاتی داره که در ادامه به بعضی از اونها اشاره میکنم. تغییر در رهبری. رهبران رادیکالی که در مراحل اولیه انقلاب نقش محوری داشتند، تو دوره ترمیدور جای خودشون رو به رهبران محافظه‌کارتر میدن. رهبرانی که معمولاً به ارزش‌های سنتی و نظم اجتماعی اهمیت بیشتری میدن و با تدابیر محافظه‌کارانه جامعه را اداره میکنن. تعدیل اهداف انقلاب. اهداف رادیکال اولیه انقلاب که عموماً با شعارهای انقلابی آرمانگرایانه همراه بودند، تو این دوره تعدیل شده و اهداف واقع بینانه تری جایگزین اونها میشه. کاهش خشونت. با روی کار اومدن رهبران جدید، شدت خشونت و سرکوب هم کم میشه و حکومت تلاش میکنه فضای جامعه رو امن‌تر کنه.
توجه به مسائل اقتصادی. بعد از آشفتگی‌های اقتصادی به وجود اومده از انقلاب، توجه به مسائل اقتصادی افزایش پیدا میکنه و تلاش میشه تا اقتصاد کشور بازسازی شه. بازگشت به برخی از ارزش‌های سنتی. در بعضی از انقلاب‌ها تو این مرحله شاهد برگشت به بعضی از ارزش‌ها و سنت‌های پیش از انقلاب هستیم که کنار گذاشته شده بودن یا نادیده گرفته می‌شدن. ضرورت دوره ترمیدور. از ضروریاتی که باعث میشه انقلاب‌ها در مسیر خودشون به اصلاحات و تغییراتی که تو دوره ترمیدور اتفاق میفته تن بدن، میشه از این موارد نام برد. خستگی از آشوب. بعد از یک دوره انقلابی پرهیجان و آشوبناک، جامعه به طور طبیعی خواهان آرامش و نظم میشه. مردم از خشونت، اعدام و بی‌ثباتی‌های مستمر خسته شده و به دنبال برگشت به روال عادی زندگیشونن. خطرات افراطگرایی ذاتی انقلاب‌ها میتونه به دیکتاتوری، سرکوب و نقض حقوق بشر منجر بشه که هزینه‌های زیادی رو به جامعه و هم به حکومت تحمیل میکنه. دوره ترمیدوری فرصتیه برای عقب نشینی از این مسیر خطرناک و برگشت به مسیر اعتدال و میانه‌رویی. بستر مناسب برای بازسازی. ثبات و نظمی که تو دوره ترمیدور به وجود میاد بستر لازم رو برای بازسازی و نوسازی جامعه بعد از انقلاب فراهم میکنه. تو این دوره میشه با تمرکز بر روی ترمیم زیرساخت‌ها، تقویت اقتصاد و بازنگری در قوانین به سمت و سوی آینده روشن‌تر قدم برداشت. نقش دوره ترمیدور در به وجود آوردن ثبات و نظم. برینتون دوره ترمیدوری رو به عنوان یک مرحله گذار از مرحله رادیکال و انقلابی به مرحله محافظه‌کارانه‌تر در نظر میگیره. از دلایلی که در این مرحله از انقلاب‌ها حکومت‌ها امکان این رو پیدا میکنن که بتونن نظم و ثبات رو به جامعه برگردونن، میشه از این موارد نام برد. پایان حکومت وحشت و کاهش خشونت. یکی از مهمترین دلایل ایجاد ثبات در این دوره پایان حکومت وحشت و کاهش سطح خشونت در اجتماع. تغییر جهت انقلاب. با پایان حکومت رادیکال‌ها، انقلاب از مسیر رادیکالیسم و تغییر بنیادی جامعه به سمت محافظه‌کاری و حفظ دستاوردهای اولیه انقلاب تغییر جهت میده. این تغییر جهت به ایجاد ثبات و جلوگیری از درگیری‌های داخلی کمک میکنه. تلاش برای بازگرداندن نظم اجتماعی. رهبران جدید در دوره ترمیدور تلاش میکنن تا نظم اجتماعی رو به جامعه برگردونن و نهادهای اجتماعی رو که تو مراحل قبلی انقلاب حذف و یا تضعیف کرده بودن ترمیم کنن. تلاش برای ایجاد یک دولت پایدار. یکی از مهمترین اهداف رهبران در دوره ترمیدور به وجود آوردن یک دولت پایدار و کارآمده. اونها به دنبال ایجاد یک ساختار سیاسی جدید میرن که بتونه از دستاوردهای انقلاب محافظت کنه و در این حال هم توان این رو داشته باشه که بتونه از هرج و مرج جلوگیری کنه. توجه به مسائل اقتصادی. با توجه به بحران اقتصادی که نتیجه انقلاب بوده، رهبران تو دوره ترمیدور به مسائل اقتصادی توجه میکنن. اونها تلاش میکنن تا با تثبیت ارزش پول و ایجاد شرایط مناسب برای تجارت، اقتصاد کشور رو بهبود بدن. مباحث و مفاهیمی که تا اینجا مطرح شد تنها گوشه‌ای از مطالب گسترده این کتابه. اگر دوست دارید در مورد این مفاهیم بیشتر بدونید و با نمونه‌های عینی که از انقلاب‌ها در این کتاب اومده آشنا بشید، مطالعه کامل کتاب رو به شما پیشنهاد می‌کنم. در جنبندی این ویدیو هم میشه به این نکات اشاره کلی کرد که انقلاب‌ها رویدادهای پیچیده‌این که ریشه در نارضایتی عمیق اجتماعی، اقتصادی و سیاسی دارند. نبود عدالت اجتماعی، نابرابری‌های ساختاری و عدم پاسخگویی حکومت به مطالبات مردم رو میشه از عوامل و محرک‌های اصلی انقلاب‌ها در نظر گرفت. با این حال انقلاب‌ها رو نمیشه صرفاً واکنشی به شرایط نامطلوب در جامعه دونست، بلکه بخش بزرگی از این حرکت نشون دهنده امید به آینده‌ای بهتر و تلاش برای تحقق آرمان‌های انسانی. رادیکال‌ها با ایدئولوژی قوی و سازماندهی منسجم نقش محوری در شروع هدایت انقلاب‌ها بازی می‌کنند، اما موفقیت نهایی یک انقلاب به عوامل متعددی دیگه‌ای هم وابسته است. باید در نظر داشت که انقلاب‌ها رویدادهای پویا و چند وجهی هستند که با چالش‌ها و پیچیدگی‌های زیادی همراهند. پیروزی یک انقلاب آغاز مرحله جدیدی از تاریخ یک ملت، اما تضمینی برای به وجود آمدن یک جامعه آرمانی نیست. ساختن یک نظام سیاسی جدید نیازمند عزم ملی، تدبیر و عملکردی عقلانیه. امیدوارم که مطالب این ویدیو براتون جالب بوده باشه. به امید دیدار در ویدیوهای بعدی.